سلام همراهان عزیز، امیدوارم همگی خوب و سلامت و عافیت هستید. امروز خواستیم راجع به یک موضوع با شما صحبت داشته باشیم که ما از واقعه های زندگی رنج نمیکشیم، ما از طرز دیدن آنها رنج میکشیم. تصور کنید یک صدمه رخ میدهد، ضرری مالی، تعمیر، تأخیر، همه چیز ناراحت کننده می نماید. اما چی می شود بدانی که اگر 1 متر پیشتر می رفتی شاید به حیات پدرود می گفتی؟ آیا آن صدمه بد بود یا نجات؟ پس چی می شود اگر همه چیزی که امروز مصیبت می نامیم در اصل برکت باشد؟ ما به واقعه ها معنی می دهیم، ما آنها را بد می خوانیم چون دلمان می خواهد که هر چیز طبق نقشه ما شود. اما زندگی نقشه خویش را دارد و شاید آن نقشه بهتر از نقشه ماست. پس پیش از آن که در حکم واقعه شتاب کنی، از خودت یک سوال را بپرس: مگر این واقعه می تواند نعمت پنهان داشته باشد؟ این سوال می تواند مصیبت را به شکر تبدیل دهد. زندگی نه آن است که به تو چی می شود، زندگی بلکه آن است که تو چگونه به آن می نگری. با مرکز خیرات بمانید تا بهترین ها را بشنوید.